تصور کنید اگه فقط یک نفر نمی بود، شاید امروز زبان فارسی این شکلی که ما میشناسیم وجود نداشت. یک زبون پر از کلمات بیگانه، بدون اون شعرهای حماسی و بدون اون داستانهایی که از کودکی شنیدیم. حالا اگه بهتون بگم که فقط یک نفر تونست با قلمش، با شعرهاش و با 30 سال تلاش بیوقفه جلوی این اتفاق رو بگیره، چی میگی؟ مطمئنم که همه اسم این شخص بزرگ رو شنیدین، حکیم ابوالقاسم فردوسی. ولی آیا واقعاً میدونید کی بود؟ چرا شاهنامه رو نوشت و چرا این کتاب اینقدر مهمه؟ و مهمتر از همه، چطور ممکنه کسی که زبان فارسی رو زنده نگه داشت خودش در فقر و بی‌توجهی از دنیا بره؟ امروز تو این ویدئو قرار سفری کنیم به 1000 سال پیش و از تولد تا مرگ فردوسی رو مرور کنیم. زندگی‌ای که پر از شکوه، سختی، خیانت و افتخاره. پس تا آخر این ویدئو با من باشین، چون قراره یک چیزایی رو بشنوین که شاید باور کردنش سخت باشه. اگه شما به تاریخ و ادبیات علاقه دارین، همین الان لایک کنید و تو کامنت ها بنویسید که آیا تا حالا شاهنامه رو خوندین یا نه. میرسیم به بخش اول، یعنی کودکی و جوانی فردوسی، از شهر طوس تا شعر. حکیم ابوالقاسم فردوسی در سال 329 هجری در شهر طوس به دنیا اومد، تو یک خانواده دهقان و زمیندار. اون موقع‌ها دهقان‌ها یک جورایی مثل طبقه اشرافی بودن، ولی نه از اونهایی که فقط پول خرج میکنن، بلکه از اونهایی که علم و دانش در خونشون وجود داره. از همون بچگی فردوسی یک فرق اساسی با بقیه بچه ها داشت. عاشق کتاب و تاریخ بود. پدرش هم که یک آدم تحصیل کرده بود، برای اون معلم‌های خوبی گرفت و باعث شد فردوسی عربی، تاریخ ایران و ادبیات رو حسابی یاد بگیره. ولی یک چیزی اون رو بیشتر از هر چیز دیگه درگیر کرده بود: داستان‌های کهن ایران، داستان‌هایی از رستم، سیاوش، ضحاک، فریدون و جمشید. این داستان‌ها رو مردم نسل به نسل، سینه به سینه نقل می‌کردن، ولی مشکل اینجا بود: داشتن فراموش می‌شدن، چون حکومت سامانی‌ها کم کم جای خودش رو به غزنویان میداد و زبان فارسی داشت کمرنگ می‌شد. اگه دوست دارین بدونین چطوری شاهنامه نوشته شد، حتما ویدئو رو تا آخر ببینید. حالا میرسیم به بخش دوم: چرا شاهنامه نوشته شد؟ یک تصمیم سرنوشت ساز. حالا بیاین بریم سراغ یک ماجرای عجیب. فردوسی یک روز داشت با خودش فکر میکرد که اگه این داستانهای قدیمی رو کسی مکتوب نکنه از بین میرن. اون موقع یک شاعر دیگه، یعنی دقیقی بلخی، شروع کرده بود به نوشتن این داستانها، ولی خیلی زود به قتل رسید. فردوسی که این خبر رو شنید، فهمید که مسئولیت حفظ این تاریخ افتاده روی دوش خودش، ولی نوشتن یک کتاب که کل تاریخ ایران رو توش جمع بکنی، اونم به شعر، کار ساده ای نبود. 30 سال، دقیقاً 30 سال از عمرش رو گذاشت از صبح تا شب شعر گفت، کتاب‌ها رو خوند، منابع تاریخی رو جمع کرد و شاهنامه فردوسی رو که الان ما میشناسیم رو نوشت.
بزرگترین اثر حماسی تاریخ ایران. و حالا سوال اصلی اینجاست: چرا پادشاه محمود غزنوی که وعده داده بود فردوسی رو حمایت کنه آخر سر بهش خیانت کرد؟ حالا میرسیم به بخش سوم، خیانت سلطان محمود غزنوی، پایان تلخ یک قهرمان. وقتی فردوسی شاهنامه رو تموم کرد، تصمیم گرفت اون رو به سلطان محمود غزنوی تقدیم کنه. این سلطان معروف عاشق قدرت بود و همیشه دنبال چیزهایی بود که اسمش رو جاودانه کنه. پس فردوسی فکر کرد که اگه این کتاب رو بهش تقدیم کنه، هم یک جایزه بزرگ میگیره و هم کتابش برای همیشه حفظ میشه. اما سلطان محمود یک چیز رو نمیتونست تحمل کنه: تعصب نژادی و دینی. در شاهنامه فردوسی پر از افتخارات ایران باستان حرف زده بود، از پادشاهان ساسانی و هخامنشی، از زرتشت و فرهنگ قدیم ایران. این چیزها برای سلطان محمود که یک سلطان ترک تبار بود و متعصب قابل تحمل نبود. و حالا ببینیم که نتیجه چی شد. به جای اینکه فردوسی رو طلابارون کنن، تحقیرش کردن و فقط 20,000 درهم بهش دادن. فردوسی که عمرش رو گذاشته بود روی این کتاب، از شدت ناراحتی یک قصیده تند علیه سلطان محمود سرود و از دربار فرار کرد. و در نتیجه فردوسی در فقر و تنهایی بدون اینکه پاداشی بگیره در سن 76 سالگی از دنیا رفت. اما یک سوال مهم: چرا بعد از مرگش سلطان محمود به شدت پشیمون شد؟ و حالا میرسیم به بخش چهارم، پس از مرگ فردوسی، انتقامی که تاریخ گرفت. یه مدت بعد از مرگ فردوسی، وقتی سلطان محمود فهمید که شاهنامه داره در کل ایران محبوب میشه، تازه به ارزش کار فردوسی پی برد. اما دیگه دیر شده بود. شاهنامه اونقدر قوی بود که زبان فارسی رو برای همیشه زنده نگه داشت. هرچقدر سلطان محمود تلاش کرد اسمش رو جاودانه کنه، در تاریخ فقط به عنوان کسی که به فردوسی خیانت کرد ماندگار شد. و اما فردوسی امروز شاهنامه‌اش جزء بزرگترین شاهکارهای تاریخ ادبیات جهانه. این هم داستان زندگی مردی که تنها با یک کتاب تاریخ ایران رو نجات داد. مردی که در فقر و سختی زندگی کرد، ولی شعرهاش بعد از 1000 سال هنوز زنده است. عزیزانم، اگه از این ویدیو خوشتون اومده، حتما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون هم بفرستین. و تو کامنت ها به ما بگین که دوست دارین داستان زندگی کدوم شخصیت تاریخی رو بشنوین. اگه تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردین، لطفاً همین الان سابسکرایب بکنید و زنگوله رو روشن کنید. تا ویدئوی بعد مواظب خودتون باشین. بدرود.